حتما تا حالا شده که دنبال یه سیستم ساده و مؤثر برای بهره‌وری بگردی، اما هرچی پیدا می‌کنی یا پیچیده است یا انقدر سفت و سخته که به هیچ دردی نمی‌خوره. منم مثل تو بودم، اما یه روز به این نتیجه رسیدم که بهترین راه برگردوندن همه چیز به اصول اولیه است. من با یه سیستم ساده و کاربردی تونستم نه فقط 2 مدرک کارشناسی ارشد از انگلیس بگیرم، بلکه به اهدافی برسم که شاید خیلی‌ها اونا رو دست نیافتنی بدونن. این سیستم رو امروز باهات به اشتراک میذارم تا هم بتونی به هر هدفی که داری دست پیدا کنی. آماده ای؟ بخش اول، روش هرم معکوس. یکی از کلیدی ترین اصول بهره‌وری من چیزی به اسم روش هرم معکوسه. ساده است. مهمترین کار روزت رو بذار اول صف. تصور کن یه هرم داری، اما به جای اینکه قاعدش پایین باشه برعکس شده. رأس هرم مهمترین بخش اون روز توئه. حالا هر روز تو با اون بخش شروع کن. این یعنی چی؟ یعنی قبل از هر کاری وقت و انرژی تو برای اون تسکی بذار که اگه انجامش بدی بیشترین تأثیر رو روی موفقیت و رشدت داره. وقتی روز تو با مهمترین کاری که باید انجام بشه شروع میکنی، هم انرژی و تمرکز بیشتری داری و هم از استرس جلوگیری میکنی. فرض کن 3 ساعت اول روز تو فقط به اون کار مهم اختصاص بدی. بعد 2 ساعت بعدی رو صرف کاری کن که کمی کمتر اهمیت داره و 1 ساعت آخر رو برای کارهای کم اهمیت‌تر یا روتینت بذار. مثلا وقتی برای یکی از پروژه‌های تحصیلیم توی انگلیس کار می‌کردم، هر روز صبح 3 ساعت تمام رو به نوشتن مقاله اختصاص می‌دادم، بدون هیچ حواس پرتی. موبایل خاموش، شبکه‌های اجتماعی تعطیل و تمام تمرکزم روی همون کار بود. نکته مهم اینجاست، وقتی صبح شروع می‌کنی و مهمترین کارتو انجام میدی، هم حس بهتری داری، هم اضطراب‌های غیر ضروری از بین میرن. بعد از اینکه این کارو انجام دادی، میتونی بری سراغ کارهای کم اهمیت‌تر. مثلا 2 ساعت بعدی رو برای بررسی منابع و ویرایش اختصاص بده و ساعت آخر رو برای کارهای پیش پا افتاده تر. همین روش باعث شد بتونم مقاله‌ای بنویسم که نه تنها نمره عالی گرفتم، بلکه استادام رو تحت تاثیر قرار داد. یادت باشه همیشه برای مهمترین کارت بیشترین زمان و انرژی رو بذار. بخش دوم، اصل 20-80 یا پارتو پرینسیپل. اصل بعدی که کمک بزرگی بهم کرد، اصل پارتو یا همون قانون 20-80. طبق این اصل 80% از نتایجی که میگیری از 20% تلاش‌ها و کارهای درستت میاد. مثلا وقتی داشتم برای آزمون‌های دانشگاه آماده می‌شدم، به جای اینکه ساعت‌ها جزوه‌ها رو رنگی کنم یا خلاصه نویسی بی هدف انجام بدم، تمرکزم رو گذاشتم روی موضوعاتی که بیشترین تأثیر رو در نتیجه آزمون داشت. اینطوری هم زمان کمتری صرف کردم، هم نتیجه بهتری گرفتم. پرسش کلیدی که باید از خودت بپرسی اینه: اگه امروز فقط بتونم یه کار انجام بدم که بیشترین تأثیر رو داشته باشه، اون کار چیه؟ وقتی جواب این سوال رو پیدا کنی، دیگه وقت تو روی کارهای بی اهمیت هدر نمیدی. یه مثال ساده تر بزنم. تصور کن داری یه باغ پر از علف هرز رو تمیز میکنی. اگه وقت تو صرف کندن علف‌های کوچیک و بی تأثیر کنی، شاید باغ تمیز به نظر بیاد. ولی اگه روی ریشه علف‌های بزرگ و مهم تمرکز کنی، تغییر واقعی ایجاد میکنی. این یعنی پیدا کردن اون 20% که باغت رو متحول میکنه. این اصل فقط برای درس و کار نیست. توی زندگی روزمره هم کاربرد بسیاری داره. از تصمیم گیری‌های کوچیک گرفته تا برنامه‌ریزی‌های بزرگ. اگه بتونی روی چیزهایی که واقعاً اهمیت دارن تمرکز کنی، مسیرت به سمت موفقیت خیلی سریع‌تر و ساده‌تر میشه. یادت باشه همیشه دنبال اون کارهایی بگرد که بیشترین بازدهی رو دارن و انرژیت رو روی اونها بذار. اینطوری نه تنها بهره وریت بالا میره، بلکه آرامش و تمرکز بیشتری هم تجربه میکنی. بخش سوم، استراحت درست. استراحت کردن، بله درست شنیدید، اما نه هر نوع استراحتی. بهترین استراحت ورزش با شدت بالاست. شاید عجیب به نظر بیاد، اما این نوع ورزش نه تنها به جسمت انرژی میده، بلکه مغزت رو هم تقویت میکنه. تحقیقات نشون داده که فقط 4 دقیقه تمرین با شدت بالا میتونه سطح BDNF مغزت رو 5 برابر کنه. BDNF همون پروتئینی در مغز هستش که عامل رشد مغزه. این یعنی مغزت آماده تر و هوشیارتر میشه برای ادامه کار. واقعیت اینه که بهترین استراحت فعاله.
یعنی چی؟ یعنی وقتی حس می‌کنی انرژیت کم شده، بلند شو چند دقیقه ورزش کن. مثلا وقتی روی یکی از پروژه‌های مهمم کار می‌کردم، هر بار که تمرکزم کم می‌شد، بلند می‌شدم چند دقیقه ورزش می‌کردم. چند حرکت ساده مثل شنا یا درجا دویدن کافی بود تا دوباره ذهنم رو شارژ کنه و با انرژی برگردم سر کار. این کار باعث می‌شد نه تنها دوباره تمرکز کنم، بلکه حس بهتری هم پیدا کنم. مغز ما برای عملکرد بهتر به استراحت نیاز داره، ولی این استراحت نباید بی هدف باشه. پس دفعه بعد که خواستی استراحت کنی، به جای اینکه وقتتو با گوشی تلف کنی، یه ورزش کوتاه انجام بده. تأثیرش رو همون لحظه می‌بینی. بخش 4، حذف حواس پرتی‌ها. حواس پرتی دشمن شماره 1 بهره‌وریه. وقتی تصمیم می‌گیری روی کاری تمرکز کنی، باید هر چیزی که ممکنه تمرکزت رو به هم بزنه حذف کنی. من تو دوران تحصیلم یاد گرفتم که چطور حواس پرتی‌ها رو مدیریت کنم. مثلا وقتی روی پایان‌نامه‌ام کار می‌کردم، موبایلم رو کامل خاموش می‌کردم و حتی اینترنت لپتاپم رو قطع می‌کردم. چون می‌دونستم اگه یه نوتیفیکیشن ببینم، تمرکزم کاملا به هم می‌ریزه. منظورم از حواس پرتی‌های رایج همون چک کردن موبایل یا گوش دادن به موسیقی در حین کار یا استفاده از شبکه‌های اجتماعی. برای اینکه بهترین نتیجه رو بگیری، باید به مغزت اجازه بدی تمام انرژیشو روی کار اصلی بذاره. من به جای اینکه با موزیک یا تلویزیون پس زمینه کار کنم، در سکوت مطلق روی مقالم یا پروژم تمرکز می‌کردم. تو هم میتونی همین کار بکنی. برای 1-2 ساعت همه چیز رو خاموش کن و فقط روی کار اصلی تمرکز کن. تأثیری که این کار روی کیفیت و سرعت کارت داره شگفت زدت میکنه. بخش 5، موفقیت در سادگیه. شاید فکر کنی برای موفق شدن باید پیچیده ترین روش‌ها رو امتحان کنی. اما حقیقت اینه که موفقیت در سادگیه. سیستم بهره‌وری من فقط 4 اصل داره. 1. هرم معکوس. همیشه روز تو با مهمترین کارت شروع کن. 2. اصل پارتو. روی اون 20% که بیشترین نتیجه رو میده تمرکز کن. 3. استراحت هوشمندانه. ورزش کن. مغزت رو شارژ کن. 4. حذف حواس پرتی. وقتی کار میکنی فقط روی همون کار تمرکز کن. این 4 اصل ساده زندگی منو تغییر دادن. با همین سیستم تونستم نه تنها تحصیلاتم رو توی انگلیس به بهترین شکل ممکن تموم کنم، بلکه توی زندگی حرفه‌ای و شخصی هم پیشرفت کنم. الانم هر روز ازش استفاده میکنم تا به اهداف جدیدم دست پیدا کنم. موفقیت یک سفره، نه یک مقصد. با سیستم درست میتونی از مسیر لذت ببری و به اهداف بزرگت برسی. این سیستم ساده رو امتحان کن و ببین چطور زندگی تغییر میکنه. حالا نوبت توه. این ویدیو رو با دوستانت به اشتراک بذار. سیستم رو امتحان کن و توی کامنت ها بهم بگو که چطور کمکت کرد. یادت باشه موفقیت در سادگیه و تو هم میتونی بهترین نسخه از خودت باشی. همچنین اگه دوست داری در مورد داشتن دیسیپلین و قدرت انضباط شخصی بیشتر بدونی و اینکه من چطور ازش استفاده میکنم، روی ویدیو سمت راست کلیک کن و مطمئن شو که کانال رو سابسکرایب کرده باشی تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی.